سلام عرض میکنم خدمتتون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با نیم ساعت بازی دی بریج در خدمتتون هستیم، بازی که این ماه به صورت رایگان در اختیار کاربرهای پلی استیشن پلاس قرار گرفته. من محمد طالبیان و همراه نیسم قربانی. منم سلام عرض میکنم خدمتتون. نو میگن که پرس زبدر. نیسم قربانی چه فونت خوشگلی هم نوشته. یه جور نوشته اینکه مثلا دیولوپر بازی نمیره چون تاکید داره روی اینکه میثم قربانی میخواد بازی بکنه. خب بولی هنگه. خب بازی کرش کرد. مرسی که همراه ما بودین تا یه نیم ساعت دیگه. خدا نگهدار. منم شما رو به خدای بزرگ میسپارم. نمیشد یه بار چک بکنی برید تو بازی؟ رفت اون موقع. یه تکون بده شاید. الان بازی تکون بده. تکون بده. رفت. تکون بده. بازی دی بریج هرچند به تازگی برای پلی استیشن پلاس به صورت رایگان منتشر شده و میتونین بازیش بکنین، اما اولین بار سال 2013 برای ویندوز یا همون پی سی منتشر شده بودش و بعدها نسخه‌های مختلفی ازش در دسترس قرار گرفته. برای هر پلتفرمی که فکرشو بکنین الان یه نسخه از بریج هستش. نه من روی این دارم. اولش مثل بدو احقام بدوه. نه اینجا باید تکون بدی فکر کنم. من یه تیکه اولش قبلا بازی کردم. یه سیپ میخورد تو سرش. نه اون نه. اونجوری نه. با الواردو دیگه. اینم میشه. از خواهم خدمتون که بازی برای همه چی هست الان دیگه. برای ایکس باکس وان، پی سی، پی اس فور، لینوکس، نینتندو سویچ، نینتندو وی یو. نمیدونم ویتا برای اویا بود این دستگاه استریمه که قرار بود آینده گیمو متحول کنه. همه پنیکتک زده بودن که وای چیکار کنیم، ما توی اینترنت نداریم نمیتونیم استریم کنیم. برای اونم حتی اومده بازی که تای تیلور کار ساختش رو انجام داده. این آدم هاییه که تکیم تکاوری میره بازی میسازه و اینا. مهدی فنایی چیز دیگه خارجی هاست. یه بازی هم قبلا داشته یا فکر میکنم بعد از این منتشر شده، تامبلستون، که یه بازی پازل و این بازی هست که جنبت دوره برگشت سر جا. اویا این ور بری الان چی میشه؟ دوباره این ور در میان؟ نمیدونم. بیشتر از این نمیتونی به چرخونی؟ نه یه جایی میاد قفل میکنه. نه این ور میاد عوض یا تونتر رفت. مای فر چی پره؟ اولین پلیر بود که میسم به جای سمت راست رفتن تصمیم گرفت که سمت شب. ما اینتگریتی یا ویک؟ عرض کنم خدمتون که توی سال 2012 بریج تونستش توی جشنواره بازی‌سازان مستقل ایران، نه توی خارج no. ایران نو ایران نات، توی نسخه جهانیش تونستش در از اچیومنت یا همون جایزه دست بهترین دستاورد گرافیک و گیم پلی هم به خودش اختصاص بده. اون نیوتون نیست؟ نیوتون؟ آره چرا؟ اون نیوتون با این رفیق شده دیگه. اسحاق دقیقاً. آره اسحاق، ولی اینجا شخص اصلی اسم نداره. اینکه مشخص نیستش که از کجا. آره سبک گرافیکی بازی هم خیلی شبیه به کارهای در از نقاشی‌های موریس اشر که نقاش هلندی و خیلی با طراحی سیاه‌سفیدش به خصوص مطرح بوده. یه سبک درست کرده اصلا. آره سبک اشر که میگن سبک این مدلی اینا اشر این می‌بینید چه جوری شروع میشه. ما این دقیقاً خود بازی هم که از همون ابتداش هم مشخصه بازی با جاذبه است. شما فکر نمی کنم به جز راه رفتن و اینا کار خاصی دیگه بتونیم بکنیم. بعد با اونوری چون میرست کجا افتادی پایین؟ الان کجا باید بریم بالا؟ کجا باید برم؟ چه بازی تخیلیه. بچرخون گردنه رو بچرخون بازم گردنه رو بچرخون چه دیگه باید بریم بالا به نظر نیستم. نمیدونم. این بازی تو مخیاس خوراکمه خدا وکیلی. عاشق این بازی ها. چیکار باید بکنیم که اونجا دکمه دیگه کاری نمیکنه؟ نه دکمه دیگه کلن آرک اینوری میچرخه. آره اعلام اینوری میچرخونه. دکمه دیگه هم هیچ ارگی. چی شد؟ مسلسه؟ چی میشه مسلسه؟ آه تونتر میچرخ. آه داره بر میگردونه. ریورس دایره ریورس. همین دیگه باید بری بچرخونی و گردنه رو. الان برو سمت راست ببین نمیفته این ور اونورش پایین جایی. الان که برگردی دوباره میرسه همون جایی که بودیم. آره تو لول اول گیر کردیم اما ابتدای بازی از این بازیایی که باید گیر کنیم تا بالاخره موفق بشیم بریم. تکون هم نمیتونی بدیم چیزو. نه اونجوری نه با آنالوگا خود دور میمونه. نه اصلا آنالوگا یه دونه آنالوگ راست که اصلا کار نمیکنه.
یه آنالوگ چپ کار میکنه که حرکت اینه، بالا پایین نداره، فقط چپ و راسته. ضرب در هیچ کاری نمیکنه، مربع هیچ کاری نمیکنه. الا چه ال1 چه ال2 سمت چپ دوربین، چه آر1 چه آر2 سمت راست دوربین. مثلث هم ریورسه، دایره و مثلث هم ریورسه. اینا کار خاص دیگه ای نمیکنه، ولی این دایره رو باید رو اون دایره تطابق بدیم. چجوری تطابق موهای بدید چیکار بشه؟ نمیدونم من خودم، من اون سوالی که اصلا چیکار باید بکنم اینجا دقیقا چیه؟ برو سمت راست الان، اونجا اونجا نمیفته همینجا الان برو پایین. از پشت صحنه بهمون تقلب رسوندن. باریکلا، باید ببینی تو صحنه چه چیزی هستش که چه چیزی هستش که به قول معروف بازی زیاد اینجوری تو مخصوصا توی موبایل خیلی هست. بازی ایندی خیلی آره. اصلا ساختار بازی ایندی به واسطه اینکه حالا پول و منابع و اینا زیادی ندارن برای ساخت بازی، معمولا مجبور میشن اصلا برن دنبال قشنگ نوآوری یه چیزی بذارن تو بازیشون که قبلا نیده بود. ما تو ویجی‌مگ پلاس دو هفته پیش بازی یه چیزی معرفی کردیم، اونم همین جوری بودش، یعنی استفاده از بود و گیر کردن تو بود و بازی که شبیه برید بود، یه مقدار یه بازی بود معرفی کردن شاید برید بود. اینجا ما همون کارو بکنیم مثلا. اینجا کلیده باید بیافته، کلید افتاد، کلید بیار اینور، کلید بیاد این و کلید گیر کرد، کلید بچرخیم. آها اوه اوه بله، در قفل باز وشید. اینا تازه لیول های اوله که داره یاد میده و این داستان ها، ما اینجوری درگیر شدیم. ما چون لیول های آخرش دیگه شد وضعیت خرابو میشه. بری و داخلیو شبیه خود اشر هم از تو شروع. چی این لیول سه؟ اوه چپتر یکه تازه این لیول سه شه. بله بله چیم یه بازی دیگه هم بودش توی پی سی بود، دقیقا این همون میچرخوندی، اسماش یادم میره، خیلی بازی معروفی بود تو پی سی. میچرخوندی؟ دقیقا همینجوری بود، با هم میچرخوندی مرحله رد میکردی. من همین چیزایی یادم میاد توی بازی بود میچرخوندی ولی یادم نمیاد اسمش. خب نباید فکر کنم اونجا بیفته، الان بری اونجا فکرم به چرخونه بیفته رو خودت بهشتی. او چی ام مای لست مموری باز فلان با همجا بایستا اینو چیکارش کنی؟ آه تو برو اون بالا. آره اینو بریزی اونجا که اون برگرد و قیافه اون گویه رو نگاه. اسم بازی چی بود خدایا؟ همینجوری با این چرخوندی محیطو من یه جستجوی سریع بزنم ببینم که آیا پیدا میکنم چیزی که میسم میگه رو یا نه. خب اصلا یک مطلبی پیدا کردم، بازی هایی که جاذبه رو توشون استفاده میشه. گرویتی راش. گرویتی راش. مرسی که کلن بازی هایی که ما مد نظرمون هست و بررسی نکردم. بذار یه جور دیگه سرچ کنم، نیستم جور یه جور دیگه بسرچیم بزنیم بازی هایی که بوتیت میکنن و گرویتی دارن. این سرچ های خفنه اون چیه اونجا گرد اون ور میره اون ور میره، کم کم داره چیز میشه، سختناک میشه. اصلا شوخی بخو نداره بازیه. ولی خب چیز دیگه کلن این ژانر بازی هایی که از پرسپکتیو استفاده میکنن یا از زاویه دید استفاده میکنن، یه بریک بدیم برمیگردیم در خدمت هست. خب برگشتیم به ادامه The Bridge. رفتیم داخل بازی. الان لول 4 3 یا 4 مثلا لول 4 لول 4 و ما همچنان اون بازیه که میسم تو دربارش فکر می‌کرد اسمش یادش میومد یادش می‌خواست بیاد و
پیدا نکردیم. بله خوبیش اینکه نمیره. کلید اون بره. آره خب الان اون داری خود چیزی میخواه بری اینجوری رفت خب چرا اصلا اون بریش کردی من که بخورم به کلید اول نمیدونم چرا اون بریش چرا گیر گرفتی خدا الان برگردونی نهید تو ملازم نه نگاه کن رفت رفت قیافه اون گویه رو داری شبیه ماسک سازنده نیره آها اومده بود تو چیزایی تو ایتالیا هم اومده بودش تلاشی میکنه من خدا بیرو ولی عملا مثلا نیا کن یعنی لحاظ برنامه نویسی و اینا چی داره بازیه؟ یه ساده است. یه فیزیک براش طراحی شده بقیه چیزهای بیسیک بازی پلتفرمر و ایناست دیگه نکته اونجوری لحاظ کد نه همش طراحی گیم پلیه یعنی همه دو قلفه است دو قفله دو قلفه رسمن آره همینیه که میگی و البته گرافیک هم انصافا روش خیلی کار بیزه ای کرده اونایی باید بچرخونی نه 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 اونوری به چرخونی میفته بیرون که نه نمیفته بیرون بعد سریع به چرخونی بیاد این بعد بیاد پیش اون یکی چی تخیلی شد نیفته اون بیرون خب سهمیدم باید چی کار کنم آجی یکی باید اول بیاری بندازی سمت خود بعد هم اون یکی رو کام در بیاری آنجا چون موزیک خوفناکی هم داره خودم از کجا باید خودم چرا اومدم اینجا سلیجه یو چرا میچرخونی شکر کنم خدایا قدر تو من میدونم شاپرک خسته میشه فصل مدارس شروع شده بالهاشو زود میبند نیفتی بیا میسم ناخودآگاه درگیر این شعرها میشه در نهایت خواسته خودش نیست مطمئنه یعنی که خودت دوست داری شاپرک بشه شاپرک خسته بشه خسته من زیاد دوست ندارم شاپرک خسته میشه چیکار میکنم من فکرشو زود میبند این تناب رو نمیگیره بره بالا بدونه یارو را میره فقط میستم هیچ کار دیگه ای نمیتونه کنه بعد تنابه رو بگیره به لارا کرافت الان چی شد خیلی نمیدونم چی کار کنم خب الان بگو من چی کار بکنم باز ورتیگو میگیره آدم چه میشه از باز ورتیگو رو خوب ببین میستم آه من فهمیدم یا کن بعد این میدونم اون بالاییه را نگاه اون بالاییه میچرخه میاد میفته روی این ردیفی که اون جلوه اگه آره، پرسپکتیو درست گذاشته باشی آره اینو میدونم میدونه چرا عمل نمی کنی بهش آه آه برو دیگه نه دقیقا باید اونوری میچرخون میشه اونوری بچرخونم اونم در میاد میفته بیرون اه یپ چرا نگم الان اینو بچرخونم بیشتر ورست به اینجا خب دیدم یک کاری بکنم تقه بزن مگه صافکاریه با تقه در بیارم بابا بیرنگ در بیار کار دیگه میسن خب اول اون یکی رو بیاری بیرون چی؟ بودون یکی پایینیه رو و هم فرض کن میخوام پایینیه یه ذره این وری کنم میونده نه کن. از اون ور از اون ور بچرخون برو بریو کاش یه ذره تونتر هم میشد چرخون داشت اصلا تونتر موندن خیلی کند بید به چرخون خب این گیر افتاد اینجا فکر کنم اون یکی کی دیده فکر نخوند ای لحنتی ولی یه ذره دیگه فکر کنم به چرخون اینجا اون گیر بکنه اونجا حالا برگرد کجا میریم ایسم برگرد حالا برگرد نه یه کلید آره اومد دیگه خب والا اینی که شده بره تو قول بخوره به دری بخور در در چه قول آه تو بعد بخوری کلیدو تا در بخوره کلید رو نمیپره
عجب کرکتر کمسیه واقعا، یعنی قدم هم بر نمیداره برای اینکه کار جلو بره. حالا این یکی شاپرک خسته میشه 100% بالهاشو زود میبنده روی گلا میشینه شعر میخونه میخنده 100% این بازی رو ما نمیتونیم تماش کنیم. من حوصله‌اشو دارم اتفاقا. شما به جایی بشینی بریج بازی کنی بشین گادافار بازی کن. آه گادافار الان اون رفته پایین اون ماره چی بود اسمش؟ سرپن ورد سرپن. آره ورد سرپن. اه بله برگردون برگردون. بله چرا اونجا نیفتاد؟ چرا؟ آه بعد بیاریش تو اون ردیف. اونجا بعد زیر قلقلیش بدی. قلقلی هله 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 بعد هله هله که بابا اون شعره هوله چیز هوله. بود هله هله خیلی کردی همه گیج یعنی هیچ کس یه هیچ بشر اونجا گیر ننداخته یک بشر یک بشر به من شما نشان بده دیفیکالتی بود دیگه دیفیکالتی نو دیفیکالتی زیر دیلی نو دیفیکالتی وای کلید گیرینگ نو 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 وای وای چرا میچرخه حالا بعد عکس باید بچرخونید پشت صحنه بچه ها سرشون گیج رفته بچرخونید بچرخونید بچه ها میتونم برای اینکه یه ذره جذابیت بازی بره بالا بعدا تو تدوین ما رو هم بچرخونم با این دیوونش هم بچرخوننمون از من تصویر ما رو میگم بچرخونم دروا شد آقا آقای کمز برو آره The nuke loading نوک این نوک اون نوک نیست نه نه این نوک نمیزنم یعنی نوک میزنم نوک میزنم نه جنرال بازا خیلی تو این استعداد براشون مطلب نوک میزنم نوک بری بر خود تا باز این یارو اومد سازنده نیره یارو علی اینو تکون بدی که زارتس اومده تو صورتت تکون بده کمر رو تکون بده خیلی طراحی واقعا ابزورد و خفنی داره میتونه زیدن سریعترش که خیلی کنده آجی ایکس برو دیگه نه دیگه بیام نه اون با اون پایینی هم چون نمی تکون بخور حالا اون وری به چرخ نه این وری که الان میتو سر اون وری به چرخ هم صاف میفتم روش اون قبل تر از تو نمیره جلوتر مثلا را بیفته بره نه ها سب کن اینو سریع میچرخونی بره اون تغییر کنه یهو بره اونجا خیلی واقعا جامپ برای همچی کرکتری جامپ خیلی خفنی زدی به قول جواد جامپ گرازی بود چپتری کامپیوتر یپ یه حاجی یه دونه تروفی بده این هم زحمت کشیدیم مغ فسفر نا انرژی بزنیم واسه این بازی ها معمولا یه به خاطر سبد گردو بده جوهر خودکارمون 25 صدام بده مشروب نشیم فقط نازا تینکر نسته حاجی اون کیه مجسمه خوشه خودشه آره همین فانس همون موشه من پنشان با خودش با خودش با خودش حال کرده شیر کرده اینجا چیه تالار مای هوم اون بازی رو در نیوردی همینجوری بود آی اسمش من چیو میگی تو آی نمیگفتی بازی بود آ من خودم بازی نکردم ای بابا نه اون بازی هم دقیقاً همین بود همچی جون تقید دوم از اون ور راه داره میسم آره دیدی خیلی چیزه دو تا چپتر وا کرد خود یارم آنتی گراویتی ها میبینی همه جوره وای میسه کلن یارو فازشو نده تکون فاز تکون خوردن نه تا جایی که بتونه مقاومت میکنه خود اینرسیه آره از جاش تکون نخوره The Vortex چند تا کجا میگه داره در خوشحاله ای نیوتونش عوض شد یه Vortex رو پیدا کرده آره. نیوتون کورتکس استرایک بک میگن که بریک یه دقیقه بایستا خوش بریک نریم زمان داریم بذار بریم تو بازی من استوپو بزنم چه لودینگی هم گذاشته آنچارتتش لودینگ نداره چی میگه دو بودیه در پیت با آره بریم من استوپو بزنم الان بریم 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 بریم
برگشتیم با ادامه دی بریج در خدمتتون هستیم. رفتیم داخل بازی. اینجا گلف اونجا ورتکس بری توش میجوره میخورتت میبرتت. کلیده رو یعنی میخوره اون. ممکنه تست کن دیگه، حالا ریوایند داری دیگه، همچین با شک و شبهه میره انگار دارک سوز داره بازی میکنه. برو توش ببین چی میشه اصلا. چی میپیچه خیلی صداش اینجوری بود اگه صدا داره گیر کردی دیگه، در نمیاد تو ورتکس. نه تکون هم نمیخوره. خب الان چرا چیزی نمیکنه بگی مثلا گیم اوور شدیم ریوایند کن ریوایند کن. آها کلیده رو چیز کن اما بیارش دیگه، چه کاریه کلا میبلعته دیگه. آره میکشه لعنتی الهویت سیاه شاله سی ورتکس منزد کلیدم میکشه اینجوری کن اصلا نمیشه نزدیکش شد. من یه پیشنهاد بدم شما برو سمت در سرکو منم برم تو وردک کلیده رو بگیرم در باز بشه بعد ریوایس بدم ریوایند ریوایند بدم الان بعد اینش مثل برید میمونه. آه نه برم بالا جای در بعد کنم ریوایند کن کلیدم در بیاد بعد نخواده دیگه همون توه چلید اون توه. آره برو اون بالا شما. خب من چجوری برم اون بالا؟ هر کاری بکنم کلیده رو وکشه. خب یه ذره بده بچرخون که کلید بیفته اون پایین بعد برم اونجا. آقا دو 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 یه حولی به یه کلیده بده بعد وایس برو دیگه برو اون یه بعد داریم برو. عجب کلید چغره بد بدنیه برو دیگه. آره حالا برو اون بالا بعد این وره بترخون و بترخون تا بیاد. بله کلید اومد از ورتکس هم رد شد. کورتکس استرایک بک بود. آره خیلی واقعا ولی چیز نداره دیگه. میتونست رنگ بهش بده مثلا یه رنگ قرمزی توش میداد یه حرکتی کلا اشر هم اینجوری سیاسی آره سیاسی سبک اون اومده. ولی این نکتهش اینه که میتونه سه مقدار تنوعش رو زیاد بکنه مثلا یه ابیلیتی چیزی یه چپتر رفتیم حداقل یه ورتکس فقط اضافه کردی. خب فکر کنم مثلا حالا جای ورتکس یه چیز دیگه ای بود اسمش مثلا شد فرق فوگول فرق نفکولیت. کلیدو الان به چرخونی چی میشه خودت که پرت میشه میری اون ور ورتکس ورتکسه میره میاد تو یه زاویه خاصی ورتکس میاد آیا یکی که میره میاد میاد میره یا این که تو تکون میدی میاد من نمیدونم. برم کن برم کن برم کن ای وای خیلی خوبه کله رو میگیره کجا میره بعدش یه تکون ببینیم چه پترنش چیه ورتکسه که چیز میشه میره میاد یا اینکه به زاویه است خودش میره میاد اصلا نمیدونم. این من الان تکون نده تو دو دقیقه بیا رفت دوباره اومد بس سریع به چرخونی بیفتی پایین اون نزدیکش وایستا خیلی سریع چرخونی افتادی پایین. نه این چیه یه بار که بعضی وقتی یه بار میزنی نه اون میره میاد فکر کنم برو تا تو بیه به چرخونی دسته. اون کاراکتر رو نمیره خیلی واقعا ورتکس شموشیه. سری پیش خوب رفته بودی یا تا اون بیخ رفته بودی؟ من یک پیشنهادی بدم بهت؟ نه پیشنهادم عملی نمیشه. اه چه جالب بایسته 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 ببینیم ورتکس تمومش رو بیفتیم پایین. آه بالاخره با ورتکس در رفت حالا چیزی برگرد کلیدو نبرد کلیدو برد دیگه خوب من میگم کلیدو نبرد تو خودش صداش اینجوریه. آره صداش اینجوری میشه میره تو بورد. نمیگه درم بیار.
بله. وای خدا. چه چه رو نگاه شیطونیه چه شده ریش و عبرو موهاش هم اینه چیزه جین کازما چین کازمه هم بره او این یارو کله سازنده نیه اون توی یه کله ماسکه مونه چی میکنه اینجا چه لاین بری رون وایسی چه اتفاقی میفته لاین این دزاین مال باب مالی بود یادم نیه لاین این دزاین به چرخون نیه به چرخون و به چرخون گردون هم همه چون تو گیر کرد ما الان برای اینکه تو روی کلید نیست میدونم الان ما چی کار بکنیم تو به چرخ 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 خب نه وایستا روش که این یارو بره بری زیبا بزنیم بره حالا بفکر همه چی گوله کنیم بیفتیم پایین من میخورم تو ورتکسه دیگه آها فهمیدم فهمیدم ما میریم تو ورتکس خودمونو گیر میندازیم اینو میچرخونیم میبریم اون ور بندازیم اونو بندازیم رو اون آره خورده نشیم اون از صفحه محو شده فکر کنم ورتکس الان بره نه بابا چه بازی الان میره میفته رو اون دیگه شب بوم بله خیلی زیبا من مهندسی شده رفتیم برو تو نیفته دور سرت نه میاد میره تو ورتکس گیر میکنه ورتکس گیر میکنه لول 4 از چپتر 2 هستیم همچنان با این دو چهارم دو چهارم دو چهار چرا لودینگ واقعا داره نمیدونم نمیدونم کجا رو نگاه میکنن ماشین حساب ویندوز نوشتن بازی رو که لودینگ داره با این گرافیک و این وضعیت ولی سرگرم کننده است آره خب مثلا یه موقعی از شما مثلا واقعا از بازی بزرگ خسته شدی یعنی نمیخوای وقت بذاری اعصابت خورده یه جای گیر کردی تو بازی هر چی که هست الان من اعتقاد دارم بازی بزرگا کمتر از این ذهنتو درگیر میکنن تا یه همچین چیزی نه مثلا سخته دیدی از وقتا یه باز تو بازی از اعصابتو خورد میکنه بری اول یه ذره اینجا ریلکس کنی بعد بری کتلتش کنی آره دقیقاً این چیزاست اینا که قدیم بود فیلم میکشیدن میگفتن چند تا پا داره دورم میکشیدن من اینا چی بود چون کدوم هم میچرخیم کجا میافته پایین افتادی این ور باز پایین که آه باید برم از اونجا بیام از اون ور باید بیفتی پایین این ور نیفت پایین این ور بری پایین بچرخون ای بابا حالا بود اون نکبت عوض شد کلید در اومد کلید افتاد از جایی که تو بودی اونو چیز کنم بروش کنیم چی میشه ورتکس ورتکس خاموش میشه خب میذاره قلید کلید نمیاد پایین بچرخونی بچرخون حالا این مر خب حالا راه تو دوره دل من چه صبوره حالا میدونی چی کار میکنیم این بالا میچرخه و میچرخه و میگرده و میفته به ورتکس میشه ورتکس میفته دیش دردام چون قطع بودیم گرفتار شده این یارو یه سیب زدیم تو سرش کلا زندگیش به فنا رفت یپ یه دقیقه میگن وقت چقدر زود میکس گذشت حالا مثلا بابا همون شد که دوباره کال آف دیوتی بازی میکردیم و سه روز طول میکشیدیم ولی خیلی تون تون رفتش خیلی فکر میکنیم ما یه دقیقه یه جایش مثلا ما یه گولی بزنیم خودمون اینجا اگه وای نه اینجا اگه وای اصولا باید بیفتی رو اون نیه چون نمیفتی رو اون معلومه کجا قابل افتادنه کجا قابل نیافتادنه مثلا فکر کنم جایی که ببینی تهاشون وز شده دیگه جایی که به هم وز شده اونجا ها رو به همه شیجی و این افاین نمیفهم این اینه شده الان دوباره هی ما میریم اینجا اون میاد هی کلیده میفته پایین هی ما میفتیم پایین بعد ما چجوری برسیم به ورتکس بریم تو ورتکس گیر کنیم که یه بوده عوض کنیم من فهمیدم کلیدو بنداز تو ورتکس یا خودمون که بندازیم نه خودتو بندازی چجوری بعدش میخوای ورتکس در بیایش کلیدو بنداز تو ورتکس بعد برو رو اون
دیگه ما بعد آیتم باهاتون کاری نداریم، میخوایم خودمون بشینیم یه کیلو داد کیلو بعد بنز تو ورتکس بعد بری اونجا بزنی اون در اون آره. یه قسمت عوض کنیم که مثلا توی مرسی که مرسی که همراه ما بودین. اینم از نیم ساعت بازی دیر بریج، یکی دیگه بازی رایگان پلی‌استیشن پلاس که این ماه به صورت رایگان هم تو که توضیح دادم در اختیار کاربرهای پلاس قرار گرفته و امیدوارم که لذت برده باشید. بازی که جدید نیستش ولی همچنان ایده بامزه ای داره و میتونید اون تجربه بکنید، ازش لذت ببرید. و اینکه حجمش چقدر بود؟ 300 مگ. 300 گیگ بود دادی مگه؟ 300 مگ حجم خاصی نداره. من رد کردم. مرسی که همراه ما بودین. تا یک نیم ساعت دیگه، خدا نگهدارتون باشه. خدافظ. الان بعد برگرده اون بر که بره که میفته نمیمیره. خود نری تو ورتکس. نه الان اینو بری تا اون بر میفتید هم در دیگه. آره در اون پرده بسی فتنه میره و تا آن زمان که پرده برافتد چه ها کنم. نمیدونم بعد به حال اونایی که دارن پشت پرده کارهای ناجور میکنن.